سلام، تو این ویدیو میخوام 10 ترفند برای کنترل و کاهش گلوکز خون معرفی کنم. محتوای این ویدیو ترجمه ای از ویدیوی یک اینفلوئنسر فرانسوی به نام جسی اینشوسپه هست. از اونجایی که تلفظ نام خانوادگیش کمی سخته، از اسم کوچیکش استفاده میکنم. خانم جسی بیوشیمیست هست و در مورد موضوعات سلامت و به خصوص در مورد کنترل و کاهش گلوکز در بدن تحقیق کرده و محتوا منتشر میکنه. 2 کتاب پرفروش در این زمینه با عناوین انقلاب گلوکز و روش الهه گلوکز منتشر کرده. یکی از دلایلی که این ویدیو رو انتخاب کردم این هست که خانم جسی نسخه تقریبا معتدلی برای کنترل کربوهیدرات و گلوکز ارائه میده در مقایسه با نسخه دکتر برگ که البته خوبی‌های خیلی زیادی داره، ولی شاید برای هر کسی ممکن نباشه اون رو کامل عملی کنه. البته در آینده ویدیوهای بیشتری در مورد روش دکتر برگ ترجمه میکنم. به هر حال اگه از شکر نمیتونید به طور کامل اجتناب کنید، که البته اجتناب کامل از شکر کار راحتی هم نیست، میتونید کارهایی رو انجام بدید که یا نکاتی رو رعایت بکنید که تاثیرات خوردن شکر و گلوکز بر خونتون رو کنترل کنید. خانم جسی از 10 ترفند صحبت میکنه. بعد از بررسی صدها یا شاید هزاران مطالعه علمی در مورد گلوکز، این خانم به این 10 ترفند رسیده تا لازم نباشه ما تمام مطالعات علمی پیچیده رو بخونیم و بتونیم واقعا از امروز شروع بکنیم و کاری برای گلوکز خونمون انجام بدیم. خب این ترفندهای فوق‌العاده چی هستن؟ ترفند شماره 1 ترفند ترتیب غذا هست. تحقیقات علمی نشون داده که اگه ما غذامون رو به ترتیب خاصی بخوریم میتونیم افزایش قند خونمون رو تا 75% کاهش بدیم. حالا چرا کاهش قند خون انقدر مهمه؟ چون ما هر روز افزایش قند خون رو تجربه میکنیم و ازش اطلاعی نداریم، اما این افزایش علائمی مثل خستگی، ولع برای قند و شکلات و بیسکویت، خواب بد، التهاب، مشکلات هورمونی مثل PCOS یا یائسگی سخت رو ایجاد میکنن. هر افزایش زیاد قند خون ما رو به دیابت نوع 2 نزدیک و نزدیکتر میکنه. اگه میخواید حال جسمی و روحیتون بهتر بشه، کنترل و تنظیم سطح گلوکز جاییه که میشه ازش شروع کرد. این کار مثل اینه که پی ساختمان سلامتیت رو بذاری. اگه سطح گلوکز خونت پیوسته بالا میره، چیزی که در خیلی‌ها شایع هست، احساس خوبی بهت نمیده و نمیتونی زندگیت رو طوری دنبال کنی که واقعا دوست داری. دانشمندان نشون دادن که اگه سبزیجات رو اول بخوری، بعد پروتئین و چربی و بعد کربوهیدرات مثل نشاسته و شکر، میتونی افزایش قند خون بعد از وعده غذاییت رو تا 75% کاهش بدی. دفعه بعد که با یه وعده غذایی روبرو شدی، اگه سبزیجات و پروتئین و کربوهیدرات به طور واضح تفکیک شده باشن، اول از سبزیجات شروع کن، بعد گوشت و چربی و در نهایت کربوهیدرات ها مثل برنج، پاستا، سیب زمینی و نون و دسرها رو بذار برای آخر وعده. دلیل اینکه این ترفند مفیده اینه که وقتی اول سبزیجات بخوری، به خاطر فیبری که دارن یه شبکه حفاظتی قوی توی روده ایجاد میکنن. این شبکه باعث میشه مولکولهای گلوکز از کربوهیدرات هایی که بعداً میخوری دیرتر به خون برسن. این روش خیلی آسونه. نیازی نیست غذات رو یا مقدارش رو تغییر بدی، فقط ترتیبش رو تغییر بده. برای مثال اگه توی وعده غذایی که توش توفو، برنج و بروکلی هست، اول بروکلی رو بخوریم، بعد توفو و بعد برنج، این کار باعث میشه قند خون افزایش کمتری داشته باشه نسبت به وقتی که برعکسش رو انجام بدیم. ترفند شماره 2 بر اساس همون ترفند شماره 1، اما کمی متفاوته. ترفند شماره 2 ازتون میخواد که یه پیش غذای سبزیجات به ابتدای وعده غذاییتون اضافه کنید. این ترفند در واقع کمی ساده تر از ترفند اولیه است، چون اونجا جدا کردن و به ترتیب خوردن غذا مورد بحث بود. این ترفند خوبی‌های ترفند اول رو داره و کمک میکنه که اون رو راحت تر عملی کنید. چه کار باید کرد؟
در ابتدای ناهار یا شام یه بشقاب سبزیجات اضافه کنید. این سبزیجات میتونن خام، پخته، با سس یا با پنیر باشن. هر چیزی که خلاصه به ذائقتون خوش بیاد. شروع کردن وعده‌های غذایی با یه بشقاب سبزیجات کمک میکنه تا از قدرت فیبری که سبزیجات دارن استفاده کنید. بعد از سبزیجات هر چی که معمولا میخورید رو بخورید. مثلا وقتی رستوران هستید یه بشقاب سبزیجات سفارش بدید یا چند برش خیار یا چند تا گوجه گیلاسی میتونید بخورید. پیش غذای سبزیجات به طور ایدئال حدود 30% از حجم کل وعده غذاییتون رو باید تشکیل بده. ترفند شماره 3 اینه که دیگه کالری ها رو حساب نکن. البته کالری ها اهمیت دارن. مثلا اگه کالری های چیپس سیب زمینی رو با هم مقایسه کنی، برای مثال 1000 کالری چیپس با 5000 کالری چیپس، مشخصه که 5000 کالری چیپس کالری خیلی بیشتری داره و تاثیر منفی بیشتری روی سلامتی میذاره. اما نکته اینه که کالری ها نمیگن توی اون ماده غذایی چی هست. یعنی دو نفر میتونن دقیقاً همون تعداد کالری، مثلا 2000 کالری مصرف بکنن، ولی یکیشون ممکنه به طرز خیلی بدی همش افزایش قند خون داشته باشه و باعث خستگی، ولع زیاد برای خوردن، جوش‌های صورت، دیابت نوع 2 یا PCOS بشه، در حالی که نفر دیگه همون 2000 کالری رو از غذایی میخوره که قند خونش رو ثابت نگه میداره و ممکنه احساس فوق‌العاده‌ای داشته باشه و هیچ مشکلی از نظر سلامتی نداشته باشه. پس تعداد کالری که میخوری لزوما نشان دهنده سلامتیت نیست. میدونید کالری ها چطور اندازه گیری میشدن؟ خیلی جالبه. اگه میخواستن کالری یه دونات رو برای مثال اندازه گیری کنن، دونات رو برمی داشتن توی یه جعبه کوچیک میذاشتن، جعبه رو میبستن و اون رو توی یه آکواریوم بزرگ پر از آب غوطه‌ور میکردن. بعد با سیستم خاصی دونات داخل جعبه رو آتیش میزدن و اندازه گیری میکردن که دونات وقتی میسوزه چقدر گرما تولید میکنه و بعد یه محاسبه کوچیک با حجم آب و افزایش دما انجام میدادن و اینطوری کالری رو اندازه گیری میکردن. کالری ها به زبان ساده میزان گرماییه که در هنگام سوختن غذا تولید میشه. با این منطق ممکنه متوجه بشید که مثلا یه دونات و یه آووکادو وقتی میسوزن همون مقدار گرما رو تولید میکنن و همون تعداد کالری رو دارن، اما کالری ها نشون نمیدن که مواد غذایی واقعا از چی تشکیل شدن. دونات پر از نشاسته و شکره که باعث افزایش قند خون خیلی زیاد میشه، چون نشاسته و شکر به گلوکوز تبدیل میشن. ولی آووکادو بیشتر چربی و فیبر داره که برای سطح قند خون عالیه و قند خون رو افزایش نمیده و برای سلامتی مفیده. در نتیجه دیگه کالری ها رو حساب نکن. تمرکزت رو بذار روی این که واقعا چی میخوری و سعی کن این ترفندها رو استفاده کنی. اگه کالری ها رو نادیده بگیری و از این ترفندها استفاده کنی، نتایج بهتری میگیری. و اگه هدفت کاهش وزن هم باشه، میتونی خیلی راحت وزن کم کنی، چون وقتی قند خون رو کنترل کنیم چند چیز مهم اتفاق میفته. اول ولعمون کم میشه، دوم گرسنگیمون کم میشه، سوم انسولین کمتری توی بدنمون ترشح میشه و بدنمون راحت‌تر میتونه چربی بسوزونه. پس حتی اگه هدفت کاهش چربی هم باشه، این روش بهتریه. ترفند شماره 4 اینه که صبحانه خوشمزه و خوش‌طعم درست کنی. این ترفند احتمالاً برای خیلی‌ها سخت‌ترین ترفند باشه، اما در عین حال برای شروع قوی‌ترین ترفنده. ولی اگه واقعاً میخوای سریع نتیجه بگیری، به شدت پیشنهاد میشه که با ترفند صبحانه خوش‌طعم شروع کنی. حالا این ترفند چی هست؟ اگه صبحها مثل اکثر افراد این روزا بیشتر نشاسته و شکر میخوری، مثلا یک کاسه غلات با آب میوه یا نون با مربا یا گرانولا با موز و عسل، یعنی بیشتر نشاسته و شکر استفاده میکنی، اینا همه افزایش قند خون زیاد تو اول صبح ایجاد میکنن. مشکل اینجاست که اگه صبح یه افزایش قند خون زیاد داشته باشی، در طول روز زودتر و بیشتر گرسنه میشی و تعادل انرژیت در طول روز به هم میریزه و با افزایش قند خون زیاد در اول صبح داری به میتوکندریای بدنت آسیب میزنی. میتوکندری اون کارخونه‌های کوچیک درون سلول‌های بدنت هستن که مسئول تولید انرژی هن و افزایش قند خون زیاد بهشون آسیب میزنه و مانع تولید انرژی خوب میشه.
پس به جای صبحانه شیرین یه صبحانه خوش‌طعم بخور. این کار میتونه سلامتیت رو تغییر بده. صبحونه باید بر اساس پروتئین باشه. میتونه تخم مرغ باشه، میتونه ماست یونانی یا آجیل باشه، یا گوشت یا ماهی باقی مونده از شامت، یا توفو یا پودر پروتئین توی یه اسموتی و غیره. بعد کمی چربی بهش اضافه کن و اگه میخوای میتونی کمی فیبر هم اضافه کنی، ولی نیازی نیست که خیلی فیبر اضافه کنی، چون که سبزیجات تو اول صبح برای بعضیا کمی ممکنه سنگین باشه و بعد میتونی مثلا کمی نشاسته هم اضافه کنی، مثلا کمی نون یا سیب زمینی. اما مهم اینه که این صبحانه خوش‌طعم نباید هیچ چیز شیرینی داشته باشه، مگر اینکه بخوای میوه برای طعم اضافه کنی. تفند شماره 5 اینه که هر نوع شکر که دوست داری بخور. همشون مثل همن. منظور از این حرف اینه که به تمام تبلیغات عجیب و غریب و چیزهایی که درباره شکرهای ارگانیک، شکر قهوه‌ای، شیره افرا، شیره آگاوه، عسل و غیره میگن باور نکنی. همه اینها چه شکر سفید ساده باشه یا عسل، همشون شکر دارن. همشون حاوی مولکول‌های گلوکز و فرکتوز هستن و همشون بعد از مصرف باعث افزایش قند خون میشن. پس نوعی که دوست داری رو انتخاب کن. عسل لزوماً از شکر معمولی برای سلامتیت بهتر نیست. شیره آگاوه لزوماً از شکر قهوه‌ای ارگانیک بهتر نیست. فقط شکری رو بخور که دوست داری، چون وقتی شکر میخوری تصمیمیه برای لذت بردن و نه سلامتی. صرفاً برای لذت بردن ازش هست. پس حتی اگه کیک عسل ارگانیک هم بخوری، فکر نکن که این کار رو برای سلامتیت انجام میدی. این رو برای لذت بردن انجام میدی. البته خودم باید اینجا اضافه کنم که باعث سوء تفاهم نشه. خانم جسی تأکیدش بر خود مولکول‌های گلوکوز هست که وارد بدن میشن، اما باید گفت که مطمئناً بین خوردن شکر معمولی با خوردن خرما تفاوت وجود داره، چون گلوکوز داخل خرما به خاطر فیبری که خرما داره دیرتر وارد خون میشه. حالا چرا خوبه که گلوکوز دیرتر وارد خون بشه؟ چون به ثبات انرژی بدن کمک میکنه و قند خون یک دفعی نه افزایش پیدا میکنه و نه کاهش و باعث نمیشه به یکباره احساس گرسنگی کنی. پس حتی استفاده از عسل هم به خاطر آنتی اکسیدان و بعضی ویتامین هاش خالی از فایده نیستن، ولی خب مولکول های شکر رو دارن و از لحاظ شکر بودن با شکرهای ساده هیچ تفاوتی ندارن. تفند شماره 6 تفند دسر هست. منظور این هست که دسر رو به میان وعده های شیرین ترجیح بدیم. زمان مصرف قند خیلی مهمه. از نظر افزایش سطح قند خون، اینکه چه وقت شکر بخوریم خیلی مهمه. بدترین زمان برای خوردن شکر از نظر افزایش قند خون خوردن شکر روی معده خالیه، تو اول صبح یا بین وعده های غذایی با معده خالی. چرا معده خالی؟ چون وقتی معدت خالیه هر چیزی که بخوری سریع وارد سیستم بدنت میشه و خیلی سریع به جریان خونت میرسه. مثلا اگه عاشق کیک شکلاتی هستی و صبح اون رو به عنوان اولین غذا بخوری، باعث افزایش قند خون میشه و این افزایش قند خون یه افت بزرگ هم به دنبال داره. این افت باعث ایجاد احساس گرسنگی میشه و بهت میگه که شکر بیشتری باید بخوری. پس اگه صبح زود روی معده خالی شکر بخوری، مطمئن باش که تمام روز با ولعهای دیوانه‌وار برای شکر سر و کار خواهی داشت. خب چه کسی میخواد که تمام روز ولع شکر داشته باشه؟ هیچ کس. پس این کار رو نکن. به جای اون وقتی خواستی شکر بخوری، به عنوان دسر بعد از وعده غذایی بخور. مثلا اگه یه کلچه خیلی خوشمزه دیدی، میتونی بخری و بعد از وعده غذایی بعدیت بخوری. به این ترتیب غذایی که از وعده غذایی قبلی در معدت هست باعث میشه که شکر شیرینی که میخوری مثل کلوچه یا کیک شکلاتی دیرتر به جریان خونت وارد بشه و با این کار هم از شکر لذت میبری، هم تأثیر کمتری روی سطح قند خونت گذاشتی. تفند شماره 7 تفند سرکه هست. خانم جسی میگه که وقتی که اولین بار به علم پشت این موضوع پی برده واقعا شگفت زده شده
فکر میکرده شاید این هم از اون موضوعات عجیب و غریب شبکه‌های اجتماعی باشه، اما در واقع تحقیقات بالینی بسیار خوبی نشون میده مصرف یک قاشق غذاخوری سرکه با 1 لیوان آب قبل از وعده غذایی میتونه قند خون رو بعد از خوردن غذا تا 30% کاهش بده. بدون اینکه نیاز باشه غذات رو تغییر بدی، فقط با اضافه کردن نوشیدنی سرکه میتونی این تاثیر رو ببینی. قبل از وعده غذایی که شامل کربوهیدرات، نشاسته یا قند هست، این ترفند رو امتحان کن. نحوه عملکرد این ترفند اینه که سرکه حاوی اسید استیکه و اسید استیک یه مولکول بسیار جالب و مفیده که سرعت تجزیه کربوهیدرات رو تو دستگاه گوارش کاهش میده. به این ترتیب سرعت رسیدن کربوهیدرات از زمان خوردن تا به خون رسیدن کاهش پیدا میکنه. حالا هر نوع سرکه‌ای میتونه مفید باشه. محبوب ترین اونها سرکه سیب، سرکه سفید، سرکه برنج و سرکه گیلاس هستن. تنها نوعی که پیشنهاد نمیشه سرکه بالزامیک غلیظ و شیرینه، چون این نوع سرکه مقدار زیادی شکر داره و ممکنه تاثیرات مثبت رو خنثی کنه. سوالی که معمولا میپرسن اینه که اگه نخوایم سرکه استفاده کنیم چطور؟ خب میتونی از سرکه به عنوان چاشنی روی پیش غذای سبزیجاتت استفاده کنی، اما در مورد کپسول ها و آب نبات های سرکه خیلی مراقب باشین. خانم جسی اشاره میکنه که تحقیقات زیادی در چند سال اخیر در مورد این کپسول ها و آب نبات ها انجام داده تا ببینه یک کپسول میتونه جای نوشیدن سرکه رو بگیره یا نه. متاسفانه به این نتیجه رسیده که آب نبات ها و مکمل های سرکه یا اصلا مؤثر نیستن یا از لحاظ علمی فایدهشون ثابت نشده و در بدترین حالت پر از شکرن و میتونن باعث افزایش قند خون بشن. ترفند شماره 8، حرکت کردن بعد از خوردن غذا. خب یعنی چی؟ هر سلول تو بدنمون برای انرژی به گلوکوز نیاز داره. مثلا برای تکون دادن انگشتامون، سلول‌های انگشتامون برای حرکت و انقباض نیاز به گلوکوز دارن. هرچه یه عضله بیشتر و سخت‌تر منقبض بشه به گلوکوز بیشتری نیاز داره. پس میتونیم از این موضوع به نفع خودمون استفاده کنیم. بعد از یک وعده غذایی برای 10 دقیقه از عضلاتت استفاده کن. به سادگی در طول 90 دقیقه بعد از وعده غذایی هر حرکتی که میتونی انجام بده. میتونی بلند شی و یه پیاده روی 10 دقیقه‌ای بری، میتونی خونت رو تمیز کنی، سگت رو بیرون ببری، لباس بشوری یا ظرفا رو بشوری. همه اینا مفیدن. یه ترفند خیلی ساده دیگه هم هست که اگه نشستی و پاهات روی زمینه میتونی پاشنه پاهات رو بالا و پایین ببری. این کار به تقویت عضله ساق پا یا مایچه نعلی کمک میکنه که برای جذب گلوکوز اضافی از خون مفیده. مثلا اگه توی محل کار هستی و میخوای این حرکت رو انجام بدی و نمیخوای تو وسط جلسه اسکات بزنی، میتونی این کار رو زیر میزت انجام بدی. یه تایمر 10 دقیقه‌ای تنظیم کن. حتی توی جلسه هم کسی متوجه نمیشه و با این حرکت ساده به کنترل سطح گلوکوز و سلامت بدنت کمک کردی. ترفند شماره 9 اینه که اگه میخوای میان وعده بخوری، به سراغ میان وعده های خوشمزه برو. همونطور که در ترفند شماره 6 درباره دسر و میان وعده های شیرین گفتم، از اونجایی که میخوایم از خوردن شکر بین وعده های غذاییمون پرهیز کنیم و جلوی نوسان شدید قند خون رو بگیریم، اگه واقعا گرسنه شدی و بین وعده ها نیاز به میان وعده داری، چیزی خوشمزه و شور بخور. مثلا یه تخم مرغ آبپز با کمی نمک دریایی یا ماست یونانی با کمی کره بادام زمینی بدون شکر یا کمی پنیر روی توست. دنبال غذای خوشمزه و شور باش که ازش لذت ببری و اون رو به عنوان میان وعده بخور و همیشه شکر رو برای بعد از غذا نگه دار. ترفند 10 پوشاندن کربوهیدرات هاست. به این معنا که روی کربوهیدرات ها پوشش بذاریم. منظور از پوشوندن این نیست که لباس تن کربوهیدرات ها کنیم، بلکه هر بار که کربوهیدرات میخوری مثل نون، پاستا، برنج، سیب زمینی، جوی دوسر، قندها و شکرها که از سیب تا کیک شکلاتی همه رو شامل میشه، باید کاری کنی که به تنهایی باعث بالا رفتن قند خون نشن. پس اگه کربوهیدرات رو به تنهایی بخوری، مثل این میمونه که نون رو بدون چیزی مصرف کرده باشی و قند خونت رو بالا ببری. اما اگه به این کربوهیدرات ها پوشش بدی،
مثل اضافه کردن پروتئین، چربی و فیبر میتونی سرعت ورود گلوکز به خونت رو کم کنی. برای مثال خوردن کیک شکلاتی به تنهایی ایده خوبی نیست، ولی اگه بهش ماست یونانی اضافه کنی که پروتئین و چربی داره، یا اگه 20 تا بادوم به کلوچه یا شیرینیت اضافه کنی، با این کار پروتئین، چربی و فیبر رو اضافه میکنی که باعث میشه قند خونت کمتر بالا بره. یا مثلا میتونی به پاستا مرغ، سبزیجات و پنیر اضافه کنی. این کار باعث میشه که سرعت تبدیل پاستا به گلوکز و ورود گلوکز به خونت کمتر بشه. میتونی این ترفندها رو با هم ترکیب کنی یا هر کدوم رو جداگانه امتحان کنی. مثلا اگه خواستی کیک شکلاتی بخوری میتونی از ترفند دسر استفاده کنی و بعد از غذا بخوری، و یا میتونی پوشش بهش اضافه کنی، یا اینکه قبل از وعده غذایی سرکه استفاده کنی. اگه همین امروز یکی از این ترفندها، مثلا ترفند شروع با سبزیجات، ترفند حرکت بعد از غذا یا صبحانه خوشمزه برات جالبه و جذابه، از همونجا شروع کن و انجامش بده. مهمترین چیز اینه که شروع کنی و به زودی تاثیرش رو میبینی و میتونی بقیه ترفندها رو اضافه کنی. خواهشاً از تجربیات خودتون در کامنت ها برام بنویسید. بهم بگید کدوم ترفند بهتر براتون جواب میده و اینکه چه نتایجی از این ترفندها تونستید بگیرید. اگه ویدیو براتون مفید بوده، لایک یادتون نره و اون رو خواهشاً با هر کی که فکر میکنید براش مفیده به اشتراک بذارید. اگه تا حالا صفحه رو سابسکرایب نکردید، صفحه رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای جدید با خبر بشید. روزتون خوش.